Bonsoir. خب سلام، خسته نباشی. من این گوشی و جاشو فیکس کنم. خب bonsoir, ça va? Vous allez bien? امیدوارم که حالتون خوب باشه. خب لایو این هفتمون سعی کردم که نسبت به لایو هفته پیش سری نقصا رو برطرف بکنم. اگه دقت بکنین پین کردم که کتاب وکابولر پروگرسیو تو فرانسه رو داریم کار میکنیم. امشب صفحه 8 و 9 رو کار میکنم تا صفحه 9 تمرین اول رو میکنیم، بقیش برای خودتونه. و اینکه واسه اونایی که نتونستن کتابو تهیه بکنن یا پی دی افش رو تهیه بکنن یا حالا هر چی، من عکس صفحاتی که امروز قرار درس بدیم و استوری کردم. یعنی اگر اون استوری رو ندیدین حتما برین الان ببینین که دیگه با هم دیگه شروع بکنیم. خب اونایی که کتابو دارن صفحه 8، اونایی که ندارن اون عکسی که استوری کردم و بیارن که با هم دیگه شروع بکنیم. خب ما جلسه قبل صفحه 6 و 7 رو درس دادیم و امروز میخوایم صفحه 8 و 9 رو درس بدیم، همونطور که پینم کردم. بله خب با هم دیگه شروع میکنیم. تیترش présenter, faire les présentations. présenter, faire les présentations. présenter میشه معرفی کردن، faire les présentations هم میشه هم معرفی کردن، آشنا شدن یا همچین چیزی توی فارسی. که حالا ما جلسه پیش یاد گرفتیم که چجوری سلام کنیم، چجوری خداحافظی کنیم و اینکه چه موقعی تو خطاب میکنیم، تو تویه میکنیم، چه موقعی وو خطاب میکنیم، ووایه میکنیم و اینجور مطالب. امروز قرار راجع به پرزنته یا فعل پرزنتاسیون یعنی معرفی کردن صحبت بکنیم. خب مثل ترتیبی که هفته پیشم داشتیم ما هم دیگه پیش میریم و من به صورت خیلی آروم از روی متن‌ها با تکرار زیاد میخونم و شما بعد من اونایی که تو خونه هستن تکرار میکنم. بریم ببینیم چی میشه. Présenter, faire les présentations. Situation professionnelle. Situation professionnelle. Je vous présente Florence Duzapin, notre nouvelle responsable de marketing. Bonjour madame. Enchanté. Enchanté monsieur. یه بار دیگه میخونیم. Présenter, faire les présentations. Situation professionnelle. Je vous présente Florence Duzapin, notre nouvelle responsable de marketing. Bonjour madame. Enchanté. Enchanté monsieur. خب حالا ما ببینیم چی میگه. سیتواسیون پروفسیونل یعنی توی شرایط حرفه‌ای، توی شرایط کاری، توی شرایط فرمل رسمی. Je vous présente جمله‌ای که خیلی شما استفاده میکنین. حالا اونایی که خیلی قدیمی تر فرانسه یاد میگرفتن با کتاب کف کرم که کتابیه که خیلی قدیمی بود، روی این اصطلاح جو پرزنت خیلی تمرکز میکنه. جو پرزنت یعنی من به شما معرفی میکنم. توی حالت رسمی واسه اینکه یه نفر سوم یا بخوایم به کسی معرفی بکنیم از اصطلاح جو وو پرزنت استفاده میکنیم. حالا بعد از جو وو پرزنت میتونه اسم اون طرف بیاد. مثلا جو وو پرزنت فلورانس دوزاپین. من به شما معرفی میکنم فلورانس دوزاپین رو. حالا فلورانس دوزاپین کیه؟ notre nouvelle responsable de marketing. notre adjectif possessifه. حالا جلوتر یاد میگیریم adjectif possessif چه صفت ملکیه، یعنی برای ما. notre nouvelle responsable de marketing یعنی مسئول جدید بازاریابی ما، مسئول جدید مارکتینگ ما. حالا نوول ادجکتیوه که به خاطر اینکه فلورانس دوزاپین فمینن هست، یه خانم هست، صفت نوول رو گرفته، یعنی حالت مؤنث رو گرفته. من سعی کردم اینجا براتون بنویسم، امیدوارم که خانا باشه. البته فکر کنم برعکس برای شما معلوم بشه. نوو حالت مذکرشه، N-O-U-V-E-A-U مذکرشه و نوول که توی کتاب میبینین حالت مؤنثشه. notre nouvelle responsable de marketing یعنی مسئول جدید بازاریابی یا مارکتینگ ما. بعد حالا یه نفر رو به شما معرفی کردن، شما چیکار میکنین؟ بونژور مدام. حالا اگه شب باشه جلسه پیش یعنی هفته پیش یاد گرفتیم میگفتیم بونسوار مدام، ولی تو این حالت چون طرفو نمیشناسیم و اصلا قضیه صمیمانه نیست، فامیلیه نیست، نمیتونیم از سلوی استفاده بکنیم. اگه روز بود میگیم بونژور مدام، بونژور مسیو. اگه شب بود میگید بونسوار مدام، بونسوار مسیو. و بعدش میگین انشانته.
خب این آنشانته یکی از لغت‌های جدید و خیلی مهمه که اینجا قرار یاد بگیریم. آنشانته از نظر تلفظ 2 تا سیلاب نزل داره، یعنی 2 قسمتش رو شما باید از توی بینی تلفظ بکنید. آنشانته، آنشانته. آنشانته میتونه با اصطلاحی مثل مدام مسیو و اینا هم به قول معروف بیاد. آنشانته مسیو، آنشانته مدام. و این نکته ای که خیلی مهمه، من توی توی هایلایت سالوتاسیون توضیح دادم، سر کلاس هم زیاد میگم، اینه که آنشانته 2 مدل نوشته میشه، یعنی ممکنه یه او آخرش بگیره. شما خط بعدی رو نکنین، خانمه گفته آنشانته مسیو، یعنی اینکه تلفظش فرق نمیکنه، در هر 2 حالت تلفظش آنشانته هست، ولی در حالت مؤنث یه او اضافه میگیره. و حواستون باشه وقتی میگیم حالت مؤنث، یعنی اون کسی که داره از این اصطلاح استفاده میکنه، نه طرف مقابل که خانم باشه یا آقا باشه. یعنی خود من نوعی که دارم میگم آنشانته، منی که مردم او آخرش نمیذارم. اونی که خانم هست حالا اگه بخواد استفاده بکنه، میبینید میگه بونژور مدام آنشانته، اون خانومه در جوابش میگه آنشانته مسیو. تلفظ فرقی نکرد، ولی نوشتنش یه او آخرش میگیره. چرا؟ چون مؤنث. این پاراگراف اولی که تمام شده، یه بار دیگه براتون میخونم چون تلفظ ها و اینکه ریدینگتون خوب بشه، بتونید بعدن که لایو تمام شد از روی این صفحه بخونین خودتون، خیلی برای من تو اولویت. Situation professionnelle. Je vous présente Florence Duzapin, notre nouvelle responsable de marketing. Bonjour madame, enchanté, enchanté monsieur. این از این. بریم سراغ پاراگراف دومش که چی میگه؟ میگه دیگه حالا سیچواسیون پروفسیونل نیست، کانتکست امیکال. کانتکست به معنی بستر، اتمسفر، اون فضایی که تو درش قرار داریم. کانتکست امیکال یعنی در بستر دوستانه، در فضای دوستانه، یعنی دیگه انفورمل، دیگه فرمل نیست. دوباره بیاین با من تکرار بکنید، دوباره روش میخونیم. کانتکست امیکال. Nicolas, est-ce que tu connais ma copine Émilie? Nicolas, est-ce que tu connais ma copine Émilie? Non, pas encore. Bonjour Émilie. Bonjour Nicolas. یک بار دیگه. Contexte amical. Nicolas, est-ce que tu connais ma copine Émilie? Non, pas encore. Bonjour Émilie. Bonjour Nicolas. این دیگه فضای ذره دیگه غیر رسمی تر شد، دیگه مثلا سر کار و اینا نیست. چی میگیم حالا؟ میگه نیکولا est-ce que tu connais ma copine Émilie؟ تو کنه صرف بیقاعده فعل کنتر هست. کنتر به معنی شناختن. تو کنه یعنی تو میشناسی. نیکولا est-ce que tu connais ma copine Émilie؟ نیکولا آیا تو میشناسی دوست دختر من امیلی رو؟ راجع به دوست دختر دوست پسر یه توضیح بهتون بدم. تو خیلی از کتابا ممکنه شما بخونین که mon petit ami یا ma petite amie. mon petit ami میشه دوست پسر، ma petite amie میشه دوست دختر. ولی توی واقعیت، یعنی توی حالا زبان خیابانی هم به قول معروف اون چیزی که رایج داره، دیگه خیلی کم mon petit ami و ma petite amie رو استفاده میکنن. بیشتر میگن چی؟ مثل اینجا که تو کتاب داریم میبینین، ما کوپین به معنی دوست دختر من، مون کوپن به معنی دوست پسر من. ما کوپین رو که تو کتاب دارین، مون کوپن رو من براتون اسپل میکنم. مون کوپن، مونش که ادجکتیو پوسسیف ام او ان، کوپن چجوری اپوله میشه؟ سی او پی ا ای ان. سی او پی ا ای ان. mon copain به معنی دوست پسر من، ma copine به معنی دوست دختر من. ma copine هم که دیگه توی کتاب هست، میتونیم ببینیم. یا این که ممکنه توی فضای خیلی صمیمی‌تر توی زبان خیابانی به جای mon copain بشنوین mon mec. mon mec دیگه خیلی به قول معروف خیابانیه. m e c mon mec مترادف mon copain میتونه باشه. ولی دوست دختر من میشه ma copine. حالا میگه نیکولا est-ce que tu connais ma copine Émilie؟ یعنی اینکه آیا تو دوست دختر من امیلی رو میشناسی؟ بعد آقای چی میگه؟ یعنی اون نیکولا چی میگه؟ میگه نو. حواستون باشه تلفظ وی و نو یه ویدیوی جداگونه راجع بهش داشتیم. وی به معنی بله، نو به معنی نه. نو نزل هست تلفظش. نو از توی بینی میگیم، انش رو توی بینی میگیم نو. نو pas encore. pas encore یعنی چی؟ encore بعضی جا به معنی دوباره میتونه باشه، بعضی جا به معنی هنوز میتونه باشه. اگه یادتون باشه تو اون ویدیویی که نگاسیون اومدیم درس دادیم، اس آخر پر رو
تلفظ نمی کنیم تو حالت عادی، یعنی میگیم pas. چی شد که اینجا شد pas encore؟ بازم دوباره یه ویدیو داریم با عنوان لیزون. اومدیم گفتیم یه قانونی تلفظی توی فرانسه وجود داره که اگر کلماتی که تو حالت عادی حرف آخرشون تلفظ نمیشن ممکنه بچسبن به کلماتی که با حرفای وایل شروع شدن، با حرفای صدادار شروع شدن و اون اسی که مثلا تو په آخرش خونده نمیشه تو حالت عادی الان بچسبه به انکور و تلفظ بشه. به این پدیده میگن لیزون. لیزون یعنی پیوند. pas encore یعنی هنوز نه. تو انگلیسی معادلش میگیم not yet. هنوز نه. یعنی چی؟ من یعنی هنوز دوست دختر تو رو نمیشناسم. non pas encore. bonjour امیلی. روز بخیر امیلی. بعد دخترم امیلی هم میگه bonjour نیکولا. یه بار دیگه از اول روش بخونیم. نیکولا est-ce que tu connais ma copine Émilie? non pas encore. bonjour امیلی. bonjour نیکولا. یه remarque داریم اونجا، نکته هایی میگه la politesse et les usages changent avec le temps. Les jeunes utilisent plus facilement la forme tu, le prénom et l'expression comme salut. میگه که اون اصطلاحات ادبی و مؤدبانه و اینا که یاد دادیم ممکنه که بعضی وقتا عوض بشه. مثلا جوانترها خیلی راحت‌تر از فاز ووواییه به فاز توتواییه میرن و خیلی راحت‌تر اسم کوچیک هم دیگر رو صدا میکنن. یعنی درسته که اینجا حالا امیلی و نیکولا هم دیگر نمیشناختن، ولی چون جوونن دیگه خیلی سریعتر اون فاز اولیه فاز رو دروازی رو رد میکنن. یعنی ممکنه که تو همون دیدار اول بگن امیلی، نیکولا از اسم کوچیک استفاده بکنن یا از سلیوی استفاده بکنن. این قضیه میوقتی میره تو کنتکست فرمل نه، به این راحتی ها نیست. حداقل 3-4 بار بعد طرفو 2 بار حداقل طرفو ببینیم تا از ووواییه به توتواییه برسیم. خب اینم از به قول معروف کنتکست امیکل. میریم سراغ پاراگراف بعدی که تیترش هست quelques gestes. quelques gestes یعنی یک سری جست. quelques معادل some تو انگلیسی هست. some gestures. quelques gestes. جست ما تو فارسی هم میگیم جست. خب حالا منظورش از جستر یا جست چیه؟ میخوایم بخونیم منظورش ببینیم چیه. دوباره من 2 بار آروم از روش میخونم، اونایی که تو خونه هستن با من تکرار بکنن. quelques gestes. Les Français et surtout les hommes se serrent la main pour se dire bonjour ou au revoir. Les Français et surtout les hommes se serrent la main pour se dire bonjour ou au revoir. یعنی چی؟ میگه les Français یعنی فرانسوی ها et surtout les hommes, surtout یعنی مخصوصا especially مخصوصا مردها، les hommes میشه مردها، se serrent la main. se serrent la main فعل با قاعده است. se serrer la main همون shake hand، دست دادن با هم دیگه. se serrent la main pour se dire bonjour ou au revoir. فرانسوی ها مخصوصا آقایونشون با هم دیگه دست میدن برای گفتن سلام یا خداحافظ. la main که آخرش هم نزل داره تلفظ میشه به معنی hand، به معنی دست. la main. se serrer la main میشه دست دادن. bonjour که میشد سلام، au revoir هم که میشد خداحافظ. dire هم یعنی گفتن. برای سلام گفتن یا خداحافظی گفتن فرانسوی ها مخصوصا مرداشون با هم دیگه دست میدن. یه بار دیگه روش بخونیم. les Français et surtout les hommes se serrent la main pour se dire bonjour ou au revoir. ça va؟ حالا میریم سراغ پاراگراف بعدی. دوباره از روش آروم میخونم، بعد از من تکرار میکنیم. les femmes qui se connaissent bien, amis, collègues de travail, s'embrassent sur la joue. Elles se font un bisou, une bise. On embrasse aussi un enfant pour lui dire bonjour. Les femmes qui se connaissent bien, amis, collègues de travail, s'embrassent sur la joue. Elles se font un bisou, une bise. On embrasse aussi un enfant pour lui dire bonjour. یعنی چی؟ les femmes مخالف les hommes. les hommes میشه آقایون، les femmes میشه خانم. les femmes qui se connaissent bien، این se connaissent از همون فعل est-ce que tu connais ma copine، یادتونه تو پاراگراف بالاتر از فعل connaître میاد به معنی
شناختن. les femmes qui se connaissent bien یعنی خانم هایی که خوب همدیگر رو خوب میشناسن. خانم هایی که همدیگر رو خوب میشناسن. حالا تو پرانتز اومد توضیح داده حالا یا امی هم با هم دیگه یا دوستم با هم دیگه یا کولگ دو ترافای یعنی همکارن. حالا خانم‌ها که همدیگر رو خوب میشناسن حالا یا دوستن یا کولگ دو ترافای چی کار میکنن؟ s'embrassent sur la joue. جو به معنی لپ. s'embrasser به معنی بوسیدن. توی پرانتز اومده دو تا اصطلاح دیگه برای بوسیدن یا حالا به قول معروف محاوره ترش ماچ کردن. elles se font un bisou une bise. یعنی دو تا معادل دیگه واسش میاره. پس اینو میتونیم توی نوتایی که اونایی که در نوت برمی‌دارن بنویسن. s'embrasser se faire un bisou یا se faire une bise به معنی ماچ کردن یا بوسیدن میشه. sur la joue روی لب. جو میشه لب. پس خانم‌ها که همدیگر خوب میشناسن به قول معروف لب همدیگر رو میبوسن برای سلام کردن. حالا یا دوستن یا همکارن. بعد جمله پایین‌تر میگه on embrasse aussi un enfant pour lui dire bonjour. ممکنه که یک بچه رو هم ببوسیم برای اینکه میخوایم بهش سلام بکنیم. embrasser به معنی بوسیدن. فرق embrasser با embrasser چیه؟ واسه حالا نیست. واسه یکم جلوتره که ما فعلای پرونومینا رو یاد میگیریم. فقط در این حد بدونید که s'embrasser دیگه وقتی فعل s'embrasser رو استفاده میکنیم وقتی فعل رفلکسیو استفاده میکنیم دیگه مفعول نمیاد. ولی وقتی embrasser رو استفاده میکنیم un enfant مفعولش باید بیاد. خب پس میگه خانم‌ها که همدیگه رو خوب میشناسن همدیگه رو لپ همدیگه رو میبوسن و یک بچه رو هم میتونیم برای سلام کردن بهش ببوسیم. نکته ای که اون قمر کلتورلی که اون پایین اومده گفته خیلی نکته مهمیه مخصوصا واسه ما ایرانی‌ها وقتی میریم فرانسه. Selon les régions, on fait 2, 3 ou 4 bisous. یعنی بسته به مناطق، بسته به اون منطقه‌ای که توش هستیم، ممکنه که 2 تا ماچ، 3 تا ماچ یا 4 تا ماچ بکنم. حالا من خودم هم یه دونه به اینا اضافه میکنم. یه دونه ماچ هم ممکنه. یعنی از یه دونه ماچ تا 4 تا ماچ بسته به اون منطقه‌ای که توش هستین میتونه تغییر پیدا بکنه. که معمولا من خودم مثلا اکثر جاها تو بروکسل مثلا بودم یا تو پاریس که بودم معمولا یه دونه است یا دیگه تهش 2 تاست. خیلی کم دیدم 3 تا یا 4 تاست. 4 تا رو هیچ وقت حالا ندیدم استفاده بکنم. embrasser به معنی در آغوش گرفتن هم میشه. بله جفت معنی ها رو میتونه بده. خب پس اینم از این. یه بار دیگه از این پاراگراف میخونم ببینیم چی میگه. quelques gestes. Les Français et surtout les hommes se serrent la main pour se dire bonjour ou au revoir. Les femmes qui se connaissent bien, amis, collègues de travail, s'embrassent sur la joue. Elles se font un bisou, une bise. On embrasse aussi un enfant pour lui dire bonjour. بریم پاراگراف بعدی. تیترش هست چی؟ تیترش هست accueillir. رپته با من تکرار کنید. accueillir. accueillir به معنی استقبال کردن. accueillir اسمش همون accueil هست که accueil همون ریسپشن انگلیسی میشه. یعنی شما هر جا میرین اون قسمت پذیرش بزرگ نوشته accueil. accueil به معنی پذیرش. accueillir فعلش هست به معنی استقبال کردن، پذیرایی کردن. خب بریم ببینیم چی میگه. دوباره آروم ازش میخونم. شما بعد من تکرار میکنید. accueillir. entrez, je vous en prie. entrez, je vous en prie. Je peux prendre votre manteau. Je peux prendre votre manteau. Entrez, je vous en prie. Je peux prendre votre manteau. Ça me fait plaisir de vous voir. Ça me fait plaisir de vous voir. Asseyez-vous. Asseyez-vous. Je vous en prie. Ça me fait plaisir de vous voir. Asseyez-vous. Je vous en prie. Je suis content de te voir. Assieds-toi. Je suis content de te voir. Assieds-toi. حالا معنیش میشه. تو شرایط مختلف میخواد مدل استقبال کردن چیز بکنه. Entrez, je vous en prie یعنی لطفاً وارد شوید. خواهش میکنم. Je vous en prie به معنی خواهش میکنم. توی ویدئوی مرسی اگر دیده باشین تو پیج ازش استفاده کردیم. Je vous en prie به معنی خواهش میکنم هست که در جواب مرسی و مرسی بوکو هم شما میتونید ازش استفاده بکنید.
entrez je vous en prie بفرمایید تو خواهش میکنم entrez je vous en prie پس je vous en prie در جواب merci merci beaucoup هم میتونیم بگیم je peux prendre votre manteau این یه نکته گرامری خیلی مهم توش داره که میگه که توی فرانسه بیشتر از یک فعل رو در یک جمله نمیتونیم صرف کنیم. یعنی وقتی فعل pouvoir اینجا صرف شده به معنی توانستن، دیگه فعل prendre به معنی گرفتن صرف نمیشه. je peux prendre به صورت انفینیتیف میاد، دیگه صرف نمیشه. je peux prendre votre manteau میتونم مانتوتون رو بگیرم. این نکته من سر کلاسام زیاد گفتم، مانتو هم واسه آقایون میتونه باشه تو فرانسه، هم واسه خانم. اگه نگاه کنید تو عکس آقاییه که وارد شده میگه ژوپ پام مانتو، منظور همون پالتو، منظور اون اوورکوتیه که تنشه. یعنی میتونم مانتوتون رو بگیرم آویزون بکنم. entrez je vous en prie je peux prendre votre manteau بفرمایید تو، خواهش میکنم میتونم مانتوتون رو بگیرم. پس این است. دومی چی میگه؟ ça me fait plaisir de vous voir. این اصطلاح خیلی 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 زیاد استفاده میشه. ça me fait plaisir de vous voir. این دقیقاً اصطلاح معادلش تو انگلیسی میشه it's a pleasure to meet you. یا دقیقاً هم میشه. pleasure هم معادل pleasure تو انگلیسی هست، یعنی از دیدن شما خیلی خیلی خوشحالم. ça me fait plaisir de vous voir. یا بعضی وقتا très هم قبل plaisir میاد. ça me fait très plaisir de vous voir. از دیدن شما خوشحالم. asseyez-vous je vous en prie. asseyez-vous به معنی بنشینید. sit down please. asseyez-vous je vous en prie. خواهش میکنم بنشینید. asseyez-vous خطاب به شما هست. ممکنه خیلی جاها از این اصطلاح استفاده بشه شما بشنوین. asseyez-vous یعنی لطفاً بنشینید. خطاب به توش که حالا تو اصطلاح توی اون جمله بعدی قرار ببینیم میشه assieds-toi. ولی ممکنه که توی سری رستوران ها به جای asseyez-vous یا assieds-toi از اصطلاح installez-vous استفاده بکنن. انستال همون اینستال تو انگلیسی. حالا لطفاً نصب کنید خودتون رو، یه همچین چیزی میشه، ولی منظور همون بنشینیده که خیلی محترمانه و خیلی مؤدبانه است. مثلا گارسونای رستوران‌های خیلی فنسی و اینا ممکنه که از installez-vous استفاده بکنن. installez-vous, asseyez-vous, je vous en prie. حالا جمله بعدی چی میگه؟ je suis content de te voir. je suis content de te voir. از دیدنت خوشحالم. خطاب به توه، یعنی کنتکستمون انفورمل. je suis content de te voir. voir یعنی دیدن، to see. je suis content de te voir. assieds-toi. خوشحالم از اینکه میبینمت. لطفاً بنشین. je suis content de te voir. assieds-toi. یه بار دیگه اصطلاحات این به قول معروف پاراگراف accueillir رو با هم دیگه میخونیم. accueillir. entrez je vous en prie. je peux prendre votre manteau. ça me fait plaisir de vous voir. asseyez-vous. je vous en prie. je suis content de te voir. assieds-toi. je suis content. چه فعلی داره سر؟ ببخشید یه لحظه قطع شد، دوباره من اومدم به خاطر فیلتر شکنمه. شاید براتون جالب باشه بدونین که دیگه لایو درست شد دوباره. شاید براتون جالب باشه بدونین که دیگه لایو هم نمیشه بدون فیلتر شکن گذاشت. با فیلتر شکن بدون فیلتر شکن منم یه رو 20 دقیقه بار قطع میشه، برای همین میبینید که میپره. الان دوباره برگشتیم. je suis content فعل être که داره صرف میشه. être رو قبلا یاد گرفتیم. être. je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. je suis content de te voir. حالا اگه یه خانم اینو بگه content یه آخرش میگیره، ته آخرش تلفظ میشه contente. je suis content de te voir. assieds-toi. از اینکه میبینمت خوشحالم بنشین. خب اینجا صفحه 8 تمام میشه، یعنی چیزی که قراره درس بدیم دیگه تمام میشه. همونطور که توی لایوش هفته پیشم بهتون گفتم، هر صفحه رو که درس میده صفحه روبروش تمرینشه. شما بعد اون تمرین‌ها رو تو بین لایو های هر سه شنبهمون حل بکنید که معمولا تمرین اول ما با شما حل میکنیم که روالش دستتون بیاد، تمرین بعدی رو خودتون حل میکنید. الان صفحه 9 رو بیارین، تمرین یکش رو با هم دیگه حل بکنیم با توجه به چیزایی که توی صفحه 8 یاد گرفتیم. choisissez la bonne réponse. choisissez از فعل choisir میاد به معنی انتخاب کردن. choisissez la bonne réponse یعنی جواب درست رو انتخاب بکنید. réponse به معنی جواب، بونم که میشه خوب، جواب درست، جواب خوب. la bonne réponse. choisissez la bonne
réponse. یعنی که دو تا آپشن دارین شما بین این دو تا، با توجه به اینکه کدومشون تو اون جمله معنی میده باید انتخاب بکنید. من با جفتش با هم دیگه براتون میخونم، با جفت آپشن‌ها براتون میخونم ببینید کدومشون معنی میده. Je vous présente mon nouveau collègue یا Je vous connais mon nouveau collègue. کدومش به نظرتون معنی میده؟ Je vous connais mon nouveau collègue اصلا نه از نظر گرامری نه از نظر معنایی اصلا معنی قشنگی معنی نمیده، اصلا غلطه. و از فعل پرزانته به معنی معرفی کردن باید استفاده بکنیم. Je vous présente mon nouveau collègue یعنی من همکار جدیدم رو به شما معرفی میکنم. Je vous présente mon nouveau collègue. من همکارم رو به شما معرفی میکنم. دومی چی میگه؟ Lise s'embrasse le petit Bastien. Lise embrasse le petit Bastien. کدومی که از این درسته؟ این همون قضیه فعل پرونومین و فعل رفلکسیوه که گفتیم سامبراسه موقعی میاد که دیگه بعدش مفعول نیاد. الان وقتی اینجا لپتی باستیان رو داریم، مفعول داریم، دیگه از سامبراسه نمیتونیم استفاده کنیم، از آمبراسه استفاده میکنیم. سامبراسه یه جورایی میشه همدیگر را در آغوش گرفتن، همدیگر را بوسیدن، دو طرفه است، رفلکسیوه. ولی آمبراسه یعنی کسی را بوسیدن، کسی را در آغوش گرفتن. لیز آمبراس لپتی باستیان جواب درست. پس دوتای اول چی شد؟ Je vous présente mon nouveau collègue. Lise embrasse le petit Bastien. سومی چی میگه؟ Delphine donne un bisou à Philippe. Delphine fait un bisou à Philippe. این خیلی جمله یعنی سوال خوبیه، چرا که ما تو فارسی میگیم فلانی به فلانی بوس داد یا فلانی به فلانی یه ماچ داد. توی فرانسه از فعل فق استفاده میکنن، بعضی وقتا هم از فعل دونه استفاده میکنن، ولی اینجا چون صفحه پیش به شما فق هم بیزو رو درس داده، پس ف ام بیزو ا فلیپ درست. دلفین ف ام بیزو ا فلیپ. عرضم به خدمتتون که دیگه البته این سوال 3 یه ذره سوال عجیبی هم هست، چون که الان که دارم فکرشو میکنم دونه هم میتونه درست باشه. سوال عجیبیه چون که جفتش میتونه معنی بده. دلفین دون ام بیزو ا فلیپ، دلفین ف ام بیزو ا فلیپ. جفتش میتونه معنی اینو بده که دلفین فلیپ رو میبوسه یا ماچش میکنه. این سوالو اگر دونه هم زدین غلط نیست، ولی فقط هم درست. سوال 4. Ça me fait plaisir de te voir یا ça me fait content de te voir. ça me fait content de te voir که اصلا معنی نمیده. یعنی چی ça me fait content de te voir؟ همون اصطلاحی که صفحه پیش یاد گرفتیم. ça me fait plaisir de te voir درسته. ça me fait plaisir de te voir یعنی از آشنایی با تو خیلی خوشحالم، از آشنایی با تو خوشحالم. ça me fait plaisir de te voir. Je vous présente mon nouveau collègue. اولی شد یعنی من همکارم رو به شما معرفی میکنم. لیز embrasse le petit Bastien یعنی لیز باستیان کوچولو رو میبوسه. لیز embrasse le petit Bastien. Delphine donne un bisou à Philippe یا Delphine fait un bisou à Philippe یعنی دلفین فلیپ رو میبوسه. Ça me fait plaisir de te voir یعنی من از دیدن تو خیلی خوشحالم. 5 میگه چی؟ میگه est-ce que tu connais mon ami Geoffroy یا est-ce que tu embrasses mon ami Geoffroy. کدومش درسته؟ جفتش معنی میده. یعنی اگه بخوام معنی بکنیم یعنی آیا تو دوست من ژوفروا رو میشناسی؟ اگه کنه بذارم از فعل کنتر. یا est-ce que tu embrasses mon ami ژوفروا هم میتونه معنی بده، یعنی که آیا تو دوست من ژوفروا رو میبوسی؟ معنی میده، ولی اینجا اون درسی که ما یاد گرفتیم این نیست. est-ce que tu connais mon ami ژوفروا یعنی که آیا دوست من ژوفروا رو میشناسی یا نه، من میخوام به تو معرفیش بکنم. خب 6 میگه asseyez-toi je t'en prie یا assieds-toi je t'en prie. این صرف فعل s'asseoir که ما تو صفحه قبل یاد گرفتیم. asseyez برای خطاب به شما هست، asseyez-vous درسته. وقتی اینجا داره میگه toi خطاب به تو داره میکنه، تو تویه داره میکنه. assieds-toi je t'en prie جواب درسته. پس assieds-toi je t'en prie یعنی لطفاً بنشین.
خواهش میکنم بنشین. و هفتم چی به قول معروف سوال هفت میگه انتره. Je vous en prie یا انتره je vous en présente. Je vous en présente اصلا معنی نمیده، یعنی چی je vous en présente؟ این اصطلاح همون je vous en prie به معنی خواهش میکنم که گفتیم در جواب مرسی مرسی بوکو هم میتونیم بدیم. پس انتره je vous en prie یعنی بفرمایید تو، خواهش میکنم. اینم میتونیم استفاده بکنیم. پس اینم شد تمرین یک. بقیه تمرین رو بعد خودتون حل بکنید. پس یادتون نره ما هر هفته سه‌شنبه ساعت 11 لایو داریم. یک صفحه از کتاب وکب رو درس میدیم. این هفته دومی بود که لایو گذاشتیم. صفحه 6 و صفحه 8 رو درس دادیم. صفحه 7 و صفحه 9 که تمرین هست و شما بعد انجام بدین بین سه‌شنبه ها که لایو داریم. و اینکه این لایو سیو میشه و تو کانال تلگرام گذاشته میشه. حجمش خیلی بالاست و شاید بتونم امشب بذارمش، شاید فردا صبح بذارمش، ولی کسایی که لایو دست دادن نگران نباشن. من این لایو رو سیو میکنم و توی کانال تلگرام میذارم. کانال تلگرام هم لینکش توی بیو پیج هست. باید فیلتر شکنتون رو روشن بکنین اگه میخواین لینک رو باز بکنین، یا اینکه برین تو تلگرام تو قسمت سرچ بزنین French_read_more. Merci beaucoup. Bonne soirée. À la semaine prochaine.